دوستو امروز یک جنس پرفروش را براتون پیدا کردیم که قیمتش $1 هست در علی بابا و در امیزون شما میتونید این را به $25 بفروشین. میری چند صد دلار بالای یک ورکشاپ میتی، میری چند ساعت وقت تا به ضایع میکنی بالای از اینکه یک سمینار خریداری کنی. از الف تا یا خودت شروع کن و هیچ نوع کورس و دیگر نیاز نداری که خریداری کنی. مواردی که دو مورد، یک همین موبایلی که در دستت است نیاز داری و دوم از او تذکرت است و یا هم پاسپورتت نیاز هست. اولین جنسی که از جنریک ما خریداری کردیم یک کیس آیفون بود. برو ده $1 بخر و $25 بخر تا ماشین حساب برش میکشی، میگی که دهی به من $24 فایده میمونه. دوستو امروز یک جنس پرفروش را براتون پیدا کردیم که قیمتش $1 هست در علی بابا و در امیزون شما میتونید این را به $25 بفروشین. ببینین یک شخص دیگه این را 100 دانه فروخته و $1 ماهانه درآمد داره. همین گفتن هست و خلاص. و بعد از این گفتن عملا اقدام میکنی، میری یک کورس میخری، میری چند صد دلار بالای یک ورکشاپ میتی، میری چند ساعت وقت تا به ضایع میکنی بالای از اینکه یک سمینار خریداری کنی و یا هم میری یک کلاس ویژه را خریداری میکنی که چندین صد دلار تا تو مصرف میکنی. اما وقتی که ای کلاس و یا ای سمینار و یا ای ورکشاپ و یا هم ای درسا خلاص شوه، بالاخره خودت نمیتونی یک امیزون سیلر سنتر اکاونت جور کنی. مشکل کجا هست؟ مشکل ای است که خودت درست یاد نمیگیری و درست کسی برایت یاد نمیده که تو پرکتیکل یا عملا آموزش ببینی، پروفشنال یاد بگیری تا خودت به پایت استاده شوی. بلکه این کار را نکن. از الف تا یا خودت شروع کن و هیچ نوع کورس و دیگر نیاز نداری که خریداری کنی. میتونی از تمامی چینل های یوتیوب که رایگان در خدمتت است، میتونی از تمامی هوش مصنوعی که امروز از هر نوع معلومات مملو است میتونه برات رایگان باشه تو استفاده کنی. حتی نیاز نیست که خودت جنگل اسکاوت را خریداری کنی. کافی است که خودت اقدام کنی. مواردی که دو مورد، یک همین موبایلی که در دستت است نیاز داری و دوم از او تذکرت است و یا هم پاسپورتت نیاز هست. اگر در افغانستان هستی هم تو میتونی این کار را انجام دهی و اگر در هر کشور دیگر هم هستی تو این کار را انجام دادن میتونی. اما ای که خودت در شروع میگی من نمیتونم و باید یک کورس خریداری کنم، اینمی هست که خودت خود را نگاتیو فکر میکنی و خودت خود را شکست میدهی. اعتماد به نفس باش و خودت آغاز کن. عملا آغاز کن، ببین که بلندترین نقطه کامیابی و موفقیت میرسی. تجارت آنلاین تنها خرید یک جنس نیست و در این فکر نباش که یک جنس پرفروش کسی برات نشان داد و این جنس بسیار پرفروش است، برو ده $1 بخر و $25 بخر تا ماشین حساب برش میکشی، میگی که دهی به من $24 فایده میمونه. نخری، یک اشتباه بزرگ است. تجارت آنلاین تنها خریدن جنس نیست. تجارت آنلاین چیزی نیست که تو به $1 بخری و $25 بفروشی. آیا میدونید اولین جنسی که از جنریک ما خریداری کردیم یک کیس آیفون بود و کیس آیفون ما کمتر از $2 خریداری کردیم. با شپمنت و با همه چیزش که ما انجام دادیم و با جمع فیس FBA امیزون قیمتش به $12 رسید. بگذارید که شما در کدام کشور زندگی میکنید، یعنی تابع گزارش مالیه و یا هم پرداخت مالیه کدام فیصدی هستین. کشورهای اروپایی از 7% شروع تا 19% هست. امریکا همچنان بلندترین مالیه را دارد. پس به یاد داشته باش که نه تنها مالیه مانده بلکه یک تعداد مصارف دیگری تو مانده. تو وبسایت خریداری میکنی، تو دومین خریداری میکنی، تو پروفشنال ایمیل خریداری میکنی و تو مصارف اداری دیگر را داری و حتی نیاز داری در شروع تو باید تبلیغات انجام دهی. آیا میدونید ما به خاطر کیس آیفون تمامی بودجه ما $400 بود و در بدل $400 ما بیشتر از $800 تبلیغات کردیم. اما ای که از شروع تا آخر چه مراحل یاد گرفتیم، بروز مواجه میشوید که همه اجناس شما را امیزون دیاکتیویت میکنه، لیستتان را دیاکتیویت میکنه، اجناستان انسلیبل می باشه، یعنی قابل فروش نمی باشه و یا هم مشکلات سیفتی داشته می باشه. پس شما نیاز دارین که این مدارک را تهیه کنید. شما نیاز دارین که باید بهترین ایمیج بسازین
و بهترین کانتنت بنر بسازید تا شما این را انجام دید. اگر شما دیزاینر نیستید، شما اگر از دیزاینر استفاده کنید و یا هم از فایور شما خریداری کنید یا آردر بدید دیزاینر را، حداقل $100 تا $1.5 بر شما این دیزاینات تمام می شود. پس این همه را اگر ما به شکل خلاصه براتون بگم، به یاد داشته باشید که شما محاسبه نکنید کسی که بر شما میگه به $1 خریداری کنید و به $25 بفروشید شما میلیونر میشوید. یک اشتباه هست. اگر کسی از این طریق میلیونر شده، اون نیازی نداره که از کانتنت مونتیزیشن فیسبوک درآمد دریافت کنه. اون نیازی نداره که امروز به یک لایک و یا به کامنت تو و یا به هم به لایفی که از او بری تو اون نیاز داشته باشه، چون خود از او باید میلیونر است و میلیونر به $1 $2 و یک کامنت و یک لایک نشسته است. او باید برنامه بزرگ دیگر راه اندازی کنن، نه به اینکه به $100 تو میکنن 50 تو کنن این افیلیتد مارکتینگ است. نه خیر، یک اشتباه میکنن. برین شما خودتان از آغاز شروع کنین. عملا نیاز نیست هیچ نوع کورس را بخرید، نیاز ندارد هیچ نوع اپلیکیشن خریداری کنید. ما در امینیفای اسکیلز برای شما عملا از استور خود، عملا از تجاربی که ما دریافت کردیم، عملا از شکست هایی که ما دریافت کردیم و این را هم بدون که بهانه وجود ندارد که تو بگی من پول ندارم. ما نه تنهایی که پول نداشتم، بلکه من از صفر، نه از زیر صفر شروع کردم، یعنی -0 شروع کردم. و حتی وقتی که من آغاز کردم اولین مرحله بود، ضمن از اینکه من در کشور میزبان با مشکلات ای که من نمیدانستم زبانه، ای که من مشکلات دیگر داشتم، میگذاریم این قصه ها را در ویدیوهای بعدی خود، اما فقط به خاطر از اینکه بتانیم شما را یاری و مدد برسانیم، شما را آموزش حرفوی بدیم تا شما بتانید به خود کفایی برسید بدون از اینکه شما پولتان هدر برای کسای دیگران پرداخت کنید. و نیاز نیست که شما بیشتر از $200 یا $300 آغاز تجارت آنلاین رتان انجام دهید، بلکه شما فقط 200 تا 300 یک جنس میتونید. این که چطور این همه را در یک ویدیو مختلف و چینل یوتیوب امینیفای اسکیلز با آموزش گرفته و به مرحله به شما به نشر میسپاریم. برین به چینل امینیفای اسکیلز، لایک و کامنت و سابسکرایبشن را فراموش نکنید.